تا حالا شده به این فکر کنی که چرا هر سال 13 به در میریم بیرون؟ آیا این یک رسم قدیمی برای شادیه یا یک ترفند برای دور کردن نحسی از خودمون یا اصلا یه چیزی فراتر از این؟ بیایید با من حمید خسروی یه نگاه متفاوت به 13 به در بندازیم. 13 به در 13 فروردین ماهه که مردم با خانواده هاشون میرن بیرون و در طبیعت جشن میگیرن. این روز به اسم روز طبیعت توی تقویم رسمی ایران ثبت شد و تعطیل رسمی هم هست. یه سری از مردم باور دارن که باید تو این روز به طبیعت برن تا نحسی رو از خونه دور کنن. یکی از رسمهاش هم اینه که سبزه رو گره میزنن تا آرزوهاشون برآورده بشه، بعد به آب روان میدن و این یک نمای کلی از 13 به دره. جشن 13 به در سابقه طولانی داره و به مرور زمان رسم‌ها و آیین‌های مختلفی پیدا کرده. به همین خاطر باید با دقت بیشتر بررسیش کنیم. یه سری میگن ایرانیان باستان باور داشتن که عدد 13 نحسه. به همین خاطر روز 13 فروردین رو توی طبیعت جشن میگرفتن تا از نحسی دور بمونن. اونا فکر میکردن که نباید توی خونه بمونن چون ممکنه دیوهایی که تو خونه هستن به اعضای خونه آسیب برسونن. البته هیچ مدرک معتبری نیست که ثابت کنه اجداد ما باور داشتن 13 به در نحسه و میگن تو همین 1-2 قرن اخیر این باور به وجود اومده که قدیمی ها به نحس بودن 13 اعتقاد داشتن. در مقابل هم یه سری هستن که باور دارن 13 به در روز خوشیومن و مبارکه. حالا برگردیم ببینیم چرا یه سری‌ها بر این باورن که 13 روز نحسه. میگن بعد از ورود اسلام به ایران، اعراب که عدد 13 رو در همه ماه‌های قمری نحس میدونستن، این باور رو به ایران منتقل کردن و به اشتباه 13 نوروز هم نحس به حساب اومده. بعضی از محققان هم معتقدن که ارتباط ایرانیان با مسیحیان تو زمان صفویان باعث شده باور نحسی عدد 13 به ایران برسه. بله، بین مسیحیان هم عدد 13 به خاطر ارتباطش با یهودا و خیانت اون به عیسی به عنوان یک عدد نحس شناخته میشه. این حادثه در شب آخر شام مسیح و 12 حواریونش رخ داده. تو اون شب عیسی به حواریونش اعلام میکنه که یکی از اونا عیسی رو میفروشه. حالا چجوری؟ میگن یهودا با دریافت 30 سکه نقره جای مسیح رو به مقامات روم و روحانیون یهودی لو میده و اونا هم عیسی رو دستگیر میکنن و به طرز دردناکی به صلیب میکشن. این حادثه باعث میشه تا یهودا به نماد خیانت تبدیل بشه و داستان ارتباطش هم با عدد 13 اینجوریه که وقتی یهودا به جمع 12 حواریون مسیح میپیونده، تعداد اونها به 13 نفر میرسه. به همین دلیل این عدد تو خیلی از فرهنگ‌های مسیحی به عنوان نماد شوم یا نحس شناخته میشه. تو ریاضیات هم عدد 13 ویژگی‌های خاصی داره که اینجا جاش نیست که در موردش صحبت کنیم، اما اگه خواستی سرچ کنید در موردش، خیلی بحث جالبیه. از باورهای دیگه‌ای که وجود داره میگن 13 به در ایران باستان جشن پیروزی ایزد باران بر دیو خشکسالی به اسم آپوش بوده. مردم بعد از مراسم نوروز روز 13 که به ایزد باران تعلق داشته رو به دشت میرفتن و شادی میکردن و از خدا میخواستن که سالی پرباران داشته باشن. پس میشه نتیجه گرفت این که مردم 12 روز اول رو جشن میگیرن و روز 13 به طبیعت میرن ریشه در باورهای کهن ایران داره. همچنین در جای دیگه گفته شده طبق اسطوره‌های ایران باستان عمر جهان 12,000 ساله و بعد از اون دنیا تموم میشه و مبارزه با اهریمن به پایان میرسه. پس نتیجه میگرفتن 13مین روز سال هم یعنی روز رهایی انسان از دنیای مادی و برگشت به دنیای معنوی. به همین دلیل مردم 12 روز اول سال رو نماد عمر 12,000 ساله جهان میدونن و روز 13 فروردین رو به عنوان روز رهایی از دنیا میدونن. تو این روز مردم سبزه های سفره نوروزشون رو به آب روان میفرستن و برای هم سالی پر از برکت رو آرزو میکنن.
در ایران باستان میگن روز 13 هر ماه تو تقویم زرتشتی به نام تیر ایزد شناخته میشده. تیر یا تیشتر ایزد باران بوده و نگهبان حیوانات. ایرانیان وقتی با خشکسالی مواجه میشدند تو روز 13 هر ماه مراسم خاصی برگزار میکردن و برای پیروزی تیر ایزد بر دیو خشکسالی به طبیعت میرفتن و دعای مخصوص باران رو میخوندن. اما تو دوره ساسانیان میگن 13 بدر از 13 فروردین در دربار پادشاهی آغاز میشد و تا 18 فروردین ادامه پیدا میکرده. این جشن به شکل گردش و تفریح در باغ‌ها و بوستان‌ها بوده و همراه با آواز و سرود خواندن برگزار میشده. همچنین در دوران ساسانیان میگن وقتی هنوز سبزه‌ها بیرون از خونه رشد نمی‌کردن، مردم اون سبزه ها رو تو خونه می‌کاشتن. حالا هر گیاهی که بهتر رشد می‌کرد اون میشد گیاه کشت و کار اون سالشون و عملاً همون سبزه رو البته در وسعت بیشتر تو زمینشون می‌کاشتن. یه دیدگاه دیگه هم میگه که در معماری خانه‌های قدیمی هر اتاق نماد زمین و سقف خونه نماد آسمان بوده. به همین خاطر خونه‌های قدیمی ایران طاق‌های گنبدی داشتن که بالای اونها هلالی و پایینشون مسطح بوده. این نوع معماری نماد زمین و آسمان بوده. به همین دلیل مردم در خونه‌هاشون سبزی می‌کاشتن که نماد طبیعت باشه. پس 13 بدر از قدیم جزء آیین مهم ایرانیا بوده و در رابطه با زمان دقیق پیدایش این رسم سوالات زیاد و ابهامات زیادی وجود داره. و اما برسیم به دوران معاصر. تو دوران قاجار مردم در روز 13 فروردین به مکانهای عمومی میرفتن و شادی میکردن. تصاویرش هم هست. جالبتر از همه اینه که تو اون روز بانوان میتونستن بدون رویبند تو خیابونا حضور پیدا کنن. یکی از منابع تاریخی میگه که خانواده ها با سماور و بخچه های خوراکی به بیرون از شهر میرفتن. همچنین میگن از خوراکی های معمولی که تو این روز استفاده میکردن کاهو با سکنجبین بوده. خانواده هایی که وضع مالی بهتری داشتن علاوه بر غذای اصلی خودشون آش رشته بعد از ظهر پخت میکردن که الان هم خیلی جاها مرسومه. 13 بدر از اول رسم هایی داشته که بعضیاش کم رنگ شدن و بعضیاشون هنوز پابرجاست. یکی از این رسم ها سبزه زدن یا آب دادن به سبز است. بیشتر دختر پسرایی که هنوز ازدواج نکردن و به اصطلاح دم بخت بودن این کار رو میکردن تا بختشون باز بشه. ولی سبز گره زدن فقط مختص دم بختا نیست. همه میتونن سبزه گره بزنن و آرزو کنن و باور دارن که اگر گره های این سبزه ها باز بشه مشکلاتشون هم حل میشه. تو 13 بدر بعد از یه غذای خوشمزه و استراحت توی طبیعت مردم شروع میکنن به بازی کردن، چون این روز آخرین روز تعطیلیشونه و باید ازش بهترین استفاده رو کنن. اما در مورد سبزه عیدم من یه توضیح کوتاه بدم. ایرانیان باستان باور داشتن که آناهیتا خدای آب هاست و دانه ها رو بارور میکنه. به همین دلیل سبزه که همون دانه بارور شده است باید به منبع خودش یعنی آناهیتا برگرده. سبزه نماد سرسبزی سالیانه است و ایرانیان قدیم تو این روز سبزه ها رو به آناهیتا برمیگردونن، یعنی به آب روان، تا امیدوار به سرسبزی بیشتر تو سال باشن. آب روانم نماد زندگی و پویایی و فرق زیادی با آب راکت داره. در گذشتن بعضی از مردم باور داشتن که سبزه‌ای که روی سفره 7 سین قرار میگیره انرژی های منفی محیط رو جذب میکنه. به همین دلیل باید در روز 13 بدر سبزه رو توی آب جاری بندازن تا این انرژی های منفی از بین بره و سبزه به آب پاک و زلال برگرده. پس فهمیدیم که ایرانیان باستان باور داشتن آناهیتا خدای آب هاست و دانه ها رو بارور میکنه. به همین دلیل سبزه‌ای که رشد میکنه رو پیشکش میکنن به آب روان و به آناهیتا برمیگردونن. از طرف دیگه هم یه سری مردم میگفتن انرژی منفی رو این سبزه ها دریافت میکنن، پس اینم به آب روان میدیم که انرژی های منفی هم از ما دور بشن. 13 بدر تو جاهای مختلف ایران مراسم مختلفی داره. مثلا تو شمال ایران علاوه بر این که سبزه رو به آب میندازن، یه سنگ هم توی رودخونه میندازن که هر سنگ نشانه از یک آرزو میده. مردم روز قبل از 13 بدر همیشه دعا میکردن که هوا آفتابی و گرم باشه. تو بعضی مناطق ایران هم برای اینکه روز 13 بدر هوا خوب باشه کارهای خرافی انجام میدادن. مثلا می اومدن سرمه میکشیدن به چشم خروسی که تو خونه دارن.
13 به در توی بخش‌های مختلف کشور یه حال و هوای خاص خودش رو داره و هر قسمت از ایران غذای مخصوص خودشون رو درست میکنن. من اینجا یه پرانتز باز کنم، لطفاً تو کامنت ها بنویسید که تو شهر شما چه غذایی درست میکنن و آداب و رسوم شما تو 13 به در کلاً چیه و حتماً لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. سابسکرایب رو حتما انجام بدید. ممنون. بله، هر قسمت از ایران یک رسم خاص دارن. البته الان چند سالی هست که مردم تو طبیعت آتش و زغال رو میچینن کنار هم و جوجه رو میذارن روش و جوج میزنن به قول خودمون. ولی کنار اینها یه سری غذاهای سنتی 13 به در هم هست که بیشتر مادر بزرگا توی دل طبیعت درست میکردن، مثل آش رشته که الان هم تو خیلی از شهرهای ایران پخته میشه. به تبریز برید میبینید که کوفته تبریزی هم جزء غذاهای سنتی این منطقه است. دمی باقالا و دمی بلغور هم جزء خوردنی‌های تهرانی‌ها تو 13 به در بوده. تو بعضی از استان‌ها مثل بروجرد، فارس و جای دیگه مردم تو 13 به در تخم مرغ پخته و 13 گردو همراه خودشون میبرن و نهار پلو با تخم مرغ و گردو میخورن. و اما در آخر فرقی نداره 13 به در از کجا اومده یا چه فلسفه‌ای پشتشه. مهم اینه که یک بهونه خوبه برای دور همی و البته خنده و نفس کشیدن تو دل طبیعت. پس هر جا که هستید از لحظه ها لذت ببرید و به طبیعت آسیب نرسونید. ممنون که امروز هم همراه ما بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.